این آلتیمیته، یعنی آخرش. عزیز، JBL پارتی باکس آلتیمیت اینجاست. خفن ترین یا غول مرحله آخر خانواده پارتی باکس. اسپیکری که حدود 70 تا 80 میلیون تومان الان که وسطای آذر ماهیم قیمتشه. تو این ویدیو میخوام یه بررسی کامل از این اسپیکر بکنیم و ببینیم چه فرقی با JBL پارتی باکس 1000 داره و در نهایت یه اسپیکری که 1.5 متر ارتفاعشه قراره که چه قدرت و چه بلندی صدایی داشته باشه. یه لحظه صبر کن. همین الان برو کانال هیلاتون رو سابسکرایب کن. اونجا کلی ویدیو هست که به دردت میخوره و از دیدنشون کلی هم لذت میبری. از کجای اسپیکر شروع کنم؟ اگه از طراحی و ظاهر و نورپردازیش نخوام بگم، خب چیزی که واضحه اینه که بی نهایت توی نورپردازی متفاوت شده و احتمالاً همینه که خیلی براتون جذابه. اما من از جنس و متریال اول بگم. جلوش یه فلزیه که کاملا میتونه درایورها رو محافظت کنه، در اثر ضربه و فشار اتفاقی براشون نیفته. پس با اینکه این ابعاد رو نمیتونید خیلی راحت هم کنید، اما اگه خواستید تو ماشین با خودتون جای ببرید خیالتون میشه که راحت باشه. جنس و متریالش یه پلاستیک بسیار با کیفیتیه که خیلی فشرده و محکمه. ممکنه در اثر ضربه ترک نخوره یا حتی نشکنه و فقط شبیه یه گارد یا یه قاب فلزی قر بشه. اسپیکر ساخته شده برای درخشیدن از همه طرف. یعنی JBL اومده فکر کرده که اگه سمت راست اسپیکر یا چپش قرار میگیری قراره که نور اینو ببینی یا نه، و این بار قراره ببینی، چیزی که توی پارتی باکس 710 پارتی باکس 1000 وجود نداشت و بیشتر نورپردازی قسمت یا پنل جلویی بود. پس اگه توی مهمونی داری به این اسپیکر نگاه میکنی اصلا مهم نیست که کجا نشستی و از کدوم ور داری نگاهش میکنی، در هر صورت نورپردازی این اسپیکر رو میبینی. نوار LED از قسمت بالایی اومده کشیده شده دور تا دور اینجا چرخیده اومده اینجا تموم شده. علاوه بر این زیر اسپیکر 3 جهت جلو و چپ و راست ما نورپردازی داریم که روی زمین میفته و اگه روی سرامیک و سنگ روشن باشه بی نهایت جلوه جذابی میده. JBL برای نورپردازی این اسپیکر سنگ تموم گذاشته. همه جاش یه نوری کار کرده. نوار LED رنگی رو که دارید میبینید، یه نوار سفید رنگ هم این قسمت کار شده. یه سری فلش‌های ریزی هم توی این قسمت دور این قسمتی که شبیه هشته اومده اضافه کرده که فوق‌العاده جذاب میکنن. وقتی تو افکت‌های مختلف اینو شروع به چشمک زدن میکنن واقعا چشم نواز میشه ظاهر اسپیکر. بیایم روی اسپیکر پنل رویی که نگاه میکنید میبینید اینجا هم نور داریم. برای اولین بار غیر از پارتی باکس 1000 که خود اون پرده فقط نور داشت، ما یه نوار LED اینجا داریم. حتی این قسمت که استند قرارگیری گوشی و تبلت هم هست کاملا زیرش LED کار شده که رنگش تغییر هم میکنه. فکر نکنید فقط سفیده. و این پارتی پده که واقعا جذابه، یعنی جدا از قابلیتی که داره تو ادامه بهتون میگم، ظاهرش صرفا به نظر من روی اسپیکرم جذاب کرده. دکمه ها رو هم یه نگاه بکنیم. 4 تا دکمه که پایین داریم یا 4 تا پیچی که پایین داریم فقط برای تنظیم ویژگی هایی که مربوط به میکروفونه. میتونید میزان اکو، میزان بیس و میزان تریبل صدای میکروفونی که بهش متصله رو کم و زیاد بکنید و همینطور صدای خود میکروفون مجزا از صدای اسپیکر کم و زیاد بکنید. قسمت پارتی پد به صورت لمسی کار میکنه برای افکتایی که شما میتونید رو موزیک اضافه بکنید که فوق العاده جذابه. میایم بالاتر، 2 تا پیچ اسکرول داریم، یکیش برای کم و زیاد کردن صدا، یکیش برای حالتهای مختلف رقص نور. دکمه وسط رو بزنید کلا رقص نور خاموش میشه، اون یکی هم که دکمه پلی و پازه. اما این نواری که اینجا میبینیم 2 تا دکمه جدید توشه.
یکیش برای اتصال این اسپیکر به یه اسپیکر دیگه است. با قابلیت کانکت کردن دو تا اسپیکر به هم شما میتونید صدای قدرتمند وحشتناکی داشته باشید. اون که شبیه لایت یا قلب است، هم برای اتصال یا ستاپ اولیه به اپلیکیشن به کارتون میاد، هم برای پلیلیستی که بعداً توی اپلیکیشن بهتون توضیح میدم، و کنارش هم که بیس بوست تنظیم لول بیس. اون یکی دکمه هم که برای پیر بلوتوثه و نگاه کنید که لوگو JBL هم حتی زیرش اومده LED کار کرده و شما این بار JBL رو درخشان دارید میبینید. شما طراحی بغلش رو ببین، این علامت تعجب به عنوان نماد JBL وسط قرار گرفته و صدا داره پخش میشه، یعنی حس اسپیکر رو شما از بغل بدونی که روشنم باشه گرفتی. پشتش رو نگاه بندازیم، دو تا درپوش داره. درپوش اولو باز میکنیم، پورت ها و ورودیاشه. دو تا قسمته، یکی برای میکروفون سمت راستی برای میکروفون یا گیتار که با یه دکمه میتونی تغییر بدی که قرار از میکروفون استفاده کنی یا گیتار. پس میتونید دو تا میکروفون هم بهش وصل کنی. برای وقتی که ساز بهش متصل کردید، پیچ گین هم داره که میتونید اونم تنظیم کنید. یه پورت USB هم داره که با توان 10 وات میتونه گوشی یا تبلتی که داری باهاش پلی میکنی رو شارژ بکنه. پورت AUX این و یه قسمت جذاب دیگه، دیزی چین، یعنی قابلیت اتصال سیمی این اسپیکر به یه اسپیکر دیگه. یکیش به عنوان ورودی و یکیش به عنوان خروجی استفاده میشه و در نهایت شما میتونید با اتصال کابلی این اسپیکر رو به یه وسیله یا یه اسپیکر یا یه پلیر دیگه متصل کنید. اما پایینی باحال‌تره، بازش میکنی توش هیچی نیست، چون قرار نیست چیزی باشه، قراره که به عنوان باکس استوریج به کار بره. کابل مابل و اینجور چیزایی که با خودت همیشه میخوای ببری یا کابل خود این اسپیکر رو میذاری اون تو، قرار نیستش که آویزون باشه در دیوار یه گردنت. میکروفون رو که وصل کردی، صدای اکو رو میتونی کم کنی. وقتی کم میکنی همه چی تغییر میکنه. این LED هم خیلی قشنگ کم و زیاد شدن اون تریبل و بیس و یا همون اکو رو نشون میده. میکروفون تو خودش نداره، ولی حیف نیست اینو داشته باشی، این میکروفون رو نداشته باشی که بتونی تنظیمات هم بکنی، اینطوری اکو رو کم و زیاد کنی و باهاش حال کنی. دو تا ووفر 9 اینچی داریم که بیس بی نهایت قوی و خونه خراب کنی قراره تولید کنن. دو تا مید رنج داریم که 4.5 اینچ سایزشونه و طیف وسط فرکانس ها، یعنی همون فرکانس های متوسط رو کاملا پوشش میدن. و برای فرکانس های اعداد بالا یا صدای زیر دو تا توییتر داریم که 2.75 اینچ قطرشونه و کاملا اینطوری طیف مختلفی از فرکانس ها با جزئیات و کیفیت بالا توی این اسپیکر قرار پخش بشه. برای اینکه یه مقایسه ریز با پارتی باکس 1000 بکنیم، بهتره ترتیب درایورهای اونو یه یادآوری کنیم. یه دونه ووفر 12 اینچی، دو تا میدرنج 7 اینچی و یه دونه هورن توییتر. اما این ترتیب درایورها در مجموع تفکیک صدای بهتر، بیس نرمتر و عمیق‌تر و صدای جذابتری رو تولید کردن و برای همین JBL با مهندسی صداش پیشرفت کرده. مجموع این درایورها با هم دیگه 1100 وات RMS قدرت خروجیشونه. البته پارتی باکس 1000 هم قدرتش همین بود، ولی در کل همونطوری که اشاره کردم واقعا صدا پیشرفت کرده. صدا تو 710 هم نسبت به 1000 پیشرفت کرده بود و این بار تو آلتیمیت هم ما همون کیفیت صدای جدید JBL رو داریم که نرمتر، با تفکیک بیشتر و با جذابیت بهتر شده نسبت به نسل قدیمی. دقت کنید پارتی باکس 1000 مال 5-6 سال قبله. علاوه بر اینکه با بلوتوث میتونید بهش وصل شید، از طریق وای فای هم میتونید متصل شید. برای اتصال توی اپلیکیشن تو آیفون خیلی راحتید. همون ابتدا که توی اپلیکیشن JBL1 میاید کانکت شدن رو شروع بکنید، ازتون میخواد که اینو وصل کنید به مودمی که توی اون محدوده وجود داره. رمز مودم رو میزنید و وصل میشه. حسنش چیه؟ حسنش اینه که شما میتونید هم از استریم های آنلاین استفاده بکنید، هم مثلا تو آیفون با ایرپلی پلی کنید. اما تو اندروید یک کمی داستان متفاوته، به خاطر اینکه فقط با اپلیکیشن JBL1 نمیتونید وای فای رو کانکت کنید. تو اپلیکیشن گوگل هوم باید برید یه دونه روم بسازید، دیوایس رو اد کنید بهش و در نهایت وای فای رو کانکت بکنید بهش و از این به بعد قابلیت های اپلیکیشن همشون در دسترسه. یکی دو تا از قابلیت ها نیاز داره که حتما به وای فای وصل بشید. مثلا این دکمه که JBL اسمش رو گذاشته مومنت، برای اینه که یه پلیلیست رو شما انتخاب بکنید و هر بار که میزنید همون پلیلیست دلخواهتون دوباره شروع به پلی شدن بشه. میرید تو اپلیکیشن، تو قسمت پنل روی میریم تو تنظیمات مومنت. اینجا از استریمی که دوست داری مثل تیدال اون پلیلیستی که دوست داری رو انتخاب میکنی. در نهایت گزینه سیو رو میزنی و از این به بعد بدون گوشید، چون این به مودم و اینترنت وصله، با زدن مومنت شروع به پخش شدن اون پلیلیستی که دوست داری میکنه. پارتی پد یا این سه تا قسمت تاچ روش
خیلی جذابه. چند تا دیفالت داره که افکت های مختلف رو کنار هم چیده و شما میتونید یکیش رو انتخاب کنید، اما کلا میتونی کاستومایز کنی و هر چیزی که خودت دوست داری رو انتخاب بکنی. اینجا میزنی و توی پد 1، پد 2 و پد 3 انتخاب میکنی که کدوم افکت قرار بگیره تا موقع پلی کردن اونطوری که دوست داری افکت ها رو تنظیم کنی. اینکه روی ناب شما کدوم افکت ها رو داشته باشید و اون افکتی که دوست نداری اصلا نیازی هم نیست که باشه، اینجا قابل تنظیمه و میتونی خاموش روشن کنی. کلا از تنظیمات پنل روی میام کنار. تنظیمات میکروفون هم عین همون تنظیماتی که روی پنل هست اینجا در دسترسه و میتونی از طریق گوشیت انجام بدی. اکولایزر قسمت بعدی و خیلی مهمه که کمک میکنه خیلی دقیق و خوب صدا رو اونطوری که دوست داری تنظیم بکنی و اگه صداش به نظرت چیزیش کم یا زیاده، با شخصی سازی دیگه بیشتر لذت ببری و تجربه‌ای که از شنیدن موزیک داری بهتر بشه. بازم انتخاب بیس دیپ یا بیس پانچی یا همون کوبنده چیزیه که از تو اپلیکیشن هم قابل تنظیمه و اینجا میتونی انتخاب بکنی. خیلی اپلیکیشن کاملیه. به خاطر اینکه به همینا ختم نمیشه، میریم رو افکت لب. افکت لب وقتی بزنی خودش میگه گوشی رو بچرخون. گوشی که بچرخونی یه پنل دیجی مانندی در اختیارت قرار میگیره که کلی میتونی اونجا حرکت داشته باشی. 1 2 3 let's go. مثلا از این اتفاقا میفته اگه دستت بخوره، یا میتونی هر صدایی که دوست داری و هر جای مهمونی که دوست داری پخش بکنی تا اون جمع رو کاملا به هیجان بیاری. این کارهایی که من کردم هم با همین ویژگی‌هایی که توی افکت لب وجود داره انجام دادم. یه جوری که انگار من دیجی ام. البته من خیلی آماتور بودم. شما اگه یک کمی وقت بذارید واقعا میتونید که رو موزیک افکت‌های خیلی باحال یا دیجی خیلی خفن داشته باشید. جدا از اینکه افکت‌های نورپردازی رو میتونید انتخاب بکنی، خودت میتونی انتخاب کنی که کدوم یکی از نورا روشن یا خاموش بشه. توی قسمت اصلی لایت کنترل همه ویژگی‌ها با رنگ در دسترس توه و میتونی دونه دونه اینا رو استفاده بکنی. مثلا اینو خاموش کنیم، روشن کنیم، یا بریم اینا رو همه رو خاموش کنیم و فقط فلشاشو بذاریم باشه. همه چی دست ماه و میتونیم انتخاب بکنیم. یه انتخابی که دستتو باز میذاره تا هر کاری دوست داری با نور این بکنی. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی. اگه یه اسپیکر میخوایم که صدای خیلی زیادی داشته باشه و کیفیت خیلی خوبی هم داشته باشه، آلتیمیت یکی از بهترین گزینه هاست. شاید تو نسخه قبلی هم ما همین تجربه ها رو داشته باشیم، یعنی یه صدای بلند و با کیفیت، اما JBL پیشرفت کرده و جزئیات بهتری به صداش اضافه شده، کیفیت بالاتر و بیس نرمتر و عمیق‌تر شده. پس در مجموع صدای بهتری داریم با ولوم خیلی بلند. برای آپارتمان ها بهتون خیلی توصیه نمی کنم چون اسپیکر واقعا قویه و ولوم و بیسش زیاده. احتمال داره که تو آپارتمان همسایه‌هاتون رو اذیت کنید. از اپلیکیشن تا پورت‌های ورودی تا جنس و متریال، نورپردازی، ظاهر و ولوم و کیفیت صدا، هیچ جا نقطه ضعفی نمیتونید پیدا کنید با توجه به چیزی که ازش میخواین. اما در رابطه با قیمت تنها جاییه که میتونیم بگیم که چرا انقدر گرون. یه اسپیکری که 1600 700 دلار قیمتشه و در حال حاضر تو ایران حدود 80 میلیون تومنه. این تنها جاییه که یه مقدار ارزش خرید اسپیکر رو میاره پایین و اونم فقط به خاطر قیمت بالاشه که امیدوارم با گذر زمان کمی از قیمتش کمتر شه و همزمان ارزش خریدش بیشتر شه. وزنش حدود 40 کیلوگرمه ولی یه دسته محکم و چرخ‌های با کیفیت باعث شده که راحت بتونی حملش کنی.